بسم الله الرحمن الرحیم. محور بحث معلوم است برای بینندگان عزیزی که برنامه قبلی را دیده اند. بررسی جایگاه اسلام از منظر کتب آسمانی، مشخصاً تورات، زبور، انجیل و قرآن. به صورت قطع و یقین کل تورات را که بنده بررسی کردم و همچنین زبور را و همچنین انجیل را و قرآن را، تمام این کتاب ها یک حرف دارند که یهود و نصارا فقط مخاطبشون خودشون بودند، یعنی موسی و عیسی بنی اسرائیلیان فقط مبعوث شدن برای هدایت بنی اسرائیل. اما در زبور مزمور 72 در ترجمه فارسی، 71 در ترجمه عربی، اونجا می‌فرماید پادشاه و پسرش حکومت جهانی خواهند داشت از دریا به دریا، یعنی از حاشیه غربی اقیانوس آرام تا حاشیه شرقی اقیانوس اطلس، یعنی سه قاره. آیا زبور، تورات، انجیل دعوت جهانی دارن؟ این آیه مال کیه؟ این آیه جز پیغمبر اسلام و امام زمان مصداقی نداره. این آیه به صراحت میگه پدر پادشاه، فرزندم پادشاه، حکومتم کل جهان، در حالی که در کتابهای انبیای بنی اسرائیل تمام مخاطب عبارت از بنی اسرائیل. بنی اسرائیل هم در بحر المیت بودن، فلسطین فعلی بودن، شامات بودن، به اندازه مثلا سوریه و اردن، البته نه همه سوریه، بخشی از لبنان و اردن و سوریه و فلسطین فعلی، همین. غیر از این اصلا در کره زمین نقطه از بنی اسرائیل نه رسالت داشتن نه قدم گذاشتن. حضرت سلیمان علی نبینا و آله علیه السلام، حضرت داوود علی نبینا و آله علیه السلام بزرگترین حکومت را داشتن، همون مقدار بود. خب اینجا نکته عرض کنم، با توجه به اینکه رسانه در دنیا حرف اول را میزنه، هر کسی برای خودش ماهواره‌ای داره، اینترنتی داره، اسلام به تعداد افراد عرضه میشه، هر کس برای خودش تفسیری از اسلام داره. ما این سلسله برنامه ها رو برای یهودیان متدین، مسیحیان متدین و دیگران تهیه دیدیم، اسلام را از زبان واقعی خود مسلمین که پیغمبر است و اهل بیت عصمت و طهارت است و اون کسانی که حرف اونها را میزنن، ما میخواهیم اسلام را از این طریق معرفی کنیم. اسلام دست نخورده، جوهره اسلام را باید از پیغمبر گرفت و قرآن. ما اونچه که بیان میکنیم این مسئله است. خب صدر اسلام، عرض کردیم اهل کتاب یقین داشتن طبق تورات، سفر تکوین باب 17، تورات سفر تثنیه باب 18 و زبور مزمور 71-72 و انجیل یوحنا باب 14، باب 15، باب 16، اینها خبر دادن از ظهور پیغمبری. اگر اشتباه نکنم باب اول یوحنا هم عبارتی هست که آیا فلان اون شخص می آید، آیا عیساست یا فلانیست یا اون نبی موعود. اون نبی، واژه نبی بغل اون پیغمبر کیه؟ نبی موعود. این نبی موعود همون پیغمبر ما بود. خب آقایان یهودیان وقتی که از همه ملت ها به اسلام قبل از اسلام بیشتر خدمت کرده بودند، تکرار میکنم بیننده عزیز و محترم، متدینین یهودی و مسیحی، هیچ ملتی برای اسلام قبل از اسلام به اندازه یهود و نصارا خدمت نکرده بودند.
فقط این پیروان این دو دین بود به دنیا میگفتن پیغمبری از اولاد ابراهیم در یثرب ظهور خواهد کرد. ما از این نظر از یهود و نصارا متشکریم، اما اسلام وقتی که به قدرت رسید آمدن کاری کردن در 15 سال اول، شاید هم به دقت بگیم که 25 سال اول بعد از رحلت پیغمبر تا مرگ عثمان 25 سال اگر کسی قال رسول الله میگفت عمر عثمان شکنجه میکرد، اهل سنت نوشتن. به عبارت دیگر پیغمبر از دنیا رفت، ابوبکر حاکم شد، 500 روایت از پیغمبر یادداشت کرده بود، از بین برد، آتش زد. عمر بخشنامه کرد، کل سنت پیغمبر را جمع کرد، آتش زد. عثمان به قدرت رسید، کل 10 جلد قرآنی که پیغمبر اسلام املا فرموده بود و تفسیر فرموده بود، هم متن قرآن را آتش زد و هم حاشیه تفسیری قرآن با زبان پیغمبر، یعنی تفسیر قرآن مال خود پیغمبر بود، هر 10 نسخه را عثمان آتش زد. موند 1 نسخه که خودش نوشته بود، همین قرآنه. حاشیه هایی که پیغمبر تفسیر کرده بود اونام قیچی کرد، روی قرآن نوشت القرآن المجرد، هذا هو القرآن المجرد، این همون قرآنه که تفسیر از پیغمبر نیست. بیننده عزیز محترم دقت کن، در 25 سال اول که پیغمبر فوت کرد حاضر نبود، علی هم خانه‌نشین بود. بینندگان عزیز به این نکته تصریح میکنم، بعد از پیغمبر اسلام 3 خلیفه به قدرت رسید، ابوبکر و عمر و عثمان. خود اهل سنت یقین دارن، اعتراف دارن هیچ یکی از این 3 نفر را پیغمبر انتخاب نکرده بود. چون پیغمبر انتخاب نکرده بود، شیعه اونها را به رسمیت نمیشناسه. یکی از کارهای این 3 خلیفه به صورت رسمی آتش زدن سنت پیغمبر و تفسیر قرآن که پیغمبر تدریس فرموده بود بود. وقتی که نه تفسیر مسلمین داشتن بین فوت پیغمبر و اینکه علی بن ابی طالب سر کار بیاد، در این 25 سال کل قال رسول الله حدیث پیغمبر آتش گرفت و قرآن های 10 نسخه که تفسیرش را با پیغمبر فرموده بود عثمان آتش زد، علی بن ابی طالب اسلامی را تحویل گرفت، دیگر سنتی باقی نمونده بود. اسلامی را تحویل گرفته بود، قال رسول الله باقی نمونده بود. به محض قدرت رسیدن زید بن ثابت یهودی، عبدالله بن سلام یهودی و هر یکی از اهل کتاب مانند آقای کعب الاحبار همه از مدینه فرار کردند، چون قدرت به علی رسیده بود. همه فرار کردند، رسیدن به شام، مرکز حکومت معاویه. معاویه تمام مشاورینش، پزشکش، همه یهودی بودن و ابن آسال و مسیحی. ابن آسال، اختل، سرجون، تشکیلات آقای معاویه و یزید و پسرش یزید همه از مسیحیان و یهودیان بودن. اونها به قدرت رسیدن طبق نفوذی های اهل کتابی که منافق بودن، بلایی بر سر اسلام آوردن. سال اول حکومت علی بن ابی طالب عده به نام جنگ جمل، عده به نام جنگ نهروان، معاویه به نام جنگ صفین، به علی علیه السلام در اون 5 سال، کمتر از 5 سال 3 جنگ تحمیل کردن با ترور کردن علی بن ابی طالب و شهادت ایشون. امام حسن هم شکست خورد چون نیرو نداشت. بلافاصله یزید هم که قدرت رسید، پسر معاویه بود، سر امام حسین را برید. شیعه نشست فقط اسلام را تفسیر کنه، به دنیا بگوید اسلام علم است، اسلام عدالت است، اسلام احترام بشریت است، اسلام حراست از حقوق بشر است، فن آسمانی توزیع عدالت است. اما چون شیعه قدرت نداشت، امروز بدبختانه اسلام را که مورد تأیید اهل بیت نیست، در قالب داعش، النصره، وهابی ها، در قالب انفجار، در قالب انتحار در دنیا معرفی میکنن که ربطی به اسلام، پیغمبر اسلام و علی بن ابی طالب و شیعه ندارد.
ولا حول ولا قوة الا بالله.